سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. New project name. Continue do it. Plain mathematical. Next. Yes, I've been finished. اگر با مشکل خود فکر کنید که سوال بر اساس لود آسان تر میشه. اینو کلوز میکنم. لود اول که 0.0 لود دوم که نیت کام 4 0 لود اینجا که اینجا هم داریم اونجا هم باشه. این دونیم یعنی 6.5 و 0 و نود پالیش نو و نود دیگهش که 3 یعنی 9 3 11 12 و نود آخرش که 9 6 15 15 میشه؟ اینجا کلیک آن اسکرین میکنیم چند میکنیم نال ادوین یک کلیک کنیم اینجا از این تا اینجا از این تا اینجا همون تا جایی که انتر و اتکار باز هم بگیم که در جنرال در پراپرتی یک مقطع برش انتخاب هر دوتا 45 در سی یا 45 در سی اساین تو بیو میگیریمش باز سپورت میم سپورت اینجا باشیم که چریک پیج یا سپورت یک بس اینا اینجا یک اتکای ما پین و دیگه اتکای ما رولر انچ یا فیکس بات میشه اساین اول باشیم که شیفت کرد نودال یا شیفت کرد میگیریم یا رایت کلیک میکنیم اینجا بالای اسکیل میں در لیبل میں اینجا کجاش این نود پوینت کرد و شاکتش که شیفت کرد این حالا باز بالای سپورت میں این اتکای میگیریم یک اتکای ساکن اینجا داریم دیگه کل اتکای مساعدت است این انتخاب میکنیم اساین دین اتکا داریم اینجا اتکا داریم و این دو تا جوینت است اینا ما با اساس استراکچر میکنیم که باید بین آخر انجام نود باید چی باشه مومنت باید صفر باشه سافیر را باش مشخص میکنیم و کدام چی ایره سلکت میکنیم کمان میں بس میگیم که ممبر اسپیسیفیکیشن اینجا بس میگیم که ریلیز مومنت MX, MY, MZ کلش صفر میگیم بس میگیم که اساین ناسه که باید بگیم که اساین یس در قسمت شروع مثلا اولی باید ما در شروع باید صفر نباشه یا کجا باید صفر باشه در انجام اینه بس میگیم که اینه کلوز میکنیم اینه میگیریم کمان ممبر اسپیسیفیکیشن ریلیز باز MX و MZ اینه اونجا استارت لوکیشن شه استارت پاس میکنیم بس میگیم که در انجامش باز بس میگیم که اساین مانسه که اینا لبا اینی قادر هم برش میگیم که مثلا مثال برش میگیم که میگیریم برش میگیم که اینا لازم که استارت شروعش میگیریم کمان ممبر اسپیسیفیکیشن یا ریلیز اینا میگیم برش استارت میگیریم یا برش میگیم X, Y, Z کلش اساین استارت و در اینجا اگر به شکل شارکت میخوایم بالای دبل کلیک کنیم حالا این بیم اینجا باید میگیم change release at start و یا change release at end شما کنیم MX, MY, MZ که میگیریم ات میکنیم کلوز باز دبل کلیک میگیم ایده که از the start MX, MY, MZ assign close شکل باز که از the load and definition بالای load and cases کلیک میکنیم ات میگیریم بس میگیم که دیت لود اینجا برش چی انتخاب میکنیم DL باز از او ات باز او کلوز باز او ات میگیریم باز او
اینجا باش میگیم ممبر نود ما منفی 2. فکر کنم اینجا باش کنیم که جوا انتخاب بکنیم باش میگیم که اد کلوز. این حاله که است. این یکیش 4 متر است، دیگه 2.5 است، 2.5 3 این حاله که وقتی که بگیریم باش بگیم که اساین. بالای هر کدامش که کلیک کنین نظر به مو وایه خودش تطبیق میشه. یک انتخاب شد باش میگیم که شیفت بی و از نار برام. باز که شکل ما که جور شد باش میگیم که انالیسیس پرینت نو پرینت که چی میگه؟ ارت. باز کلوز باز باش میگیم انالیسیس رن انالیسیس سی. باز اوکی. باز میخوایم که مدلینگ بریم پست پروسسینگ اثر دیل اوکی. اثر دیل اوکی. اثر دیل اوکی. ریاکشنش یاره که ما حوال باش مولا بیم دیم اینجا باش میگیم که result view values beam result the max و middle and کلش برامون شامل اینو اوکی. خب اول سایت اوپن میکنیم دیگه کامل کنیم. اینا رو میبینیم سعی کنیم که اینجا جوینت اینجا داشتیم این صفر ما دیگه که بود اینجا جوینت داشتیم اینجا هم صفر این مومنت موفق بود 2.25 اینجا صفر بس اینجا مثلا 18 اونجا 7 شده 43 این اینجا 7